حکایت معروف کرخی و مسافر رنجور. کسی راه معروف کرخی بجست که بنهاد معروفی از سر نخست. شنیدم که مهمانش آمد یکی، ز بیماریش تا به مرگ اندکی. سرش موی و رویش صفا ریخته، به موییش جان در تن آویخته. شب آنجا بیفکند و بالش نهاد، روان دست در بانگ و نالش دهاد. نه خوابش گرفتی شبان یک نفس، نه از دست فریاد او خواب کس. نهادی پریشان و طبعی درشت، نمی مرد و خلقی به حجت بکشت. ز فریاد و نالیدن و خفت و خیز، گرفتند از او خلق راه گریز. ز دیار مردم در آن بقعه کس، همان نابتوان موند و معروف و بس. شنیدم که شبها ز خدمت نخفت، چون مردان میان بست و کردان چه گفت. شبی بر سرش لشکر آورد خواب، که چند آورد مرد ناخفته تاب. به یک دم که چشمانش خفتن گرفت، مسافر پراکنده گفتن گرفت. که لعنت بر این نسل ناپاک باد، که نامند و ناموس و زرقند و باد. پلید اعتقادان پاکیزه پوش، فریونده پارسایی فروش. چه داند لتنبانی از خواب مست، که بیچارهی دیده بر هم نبست. سخنهای منکر به معروف گفت، که یک دم چرا غافل از وی بخفت. فرو خورد شیخ این حدیث از کرم، شنیدند پوشیدگان حرم. یکی گفت معروف را در نهفت، شنیدی که درویش نابلان چه گفت. برو زین سپس گو سر خیش گیر، گرانی مکن جای دیگر بمیر. نکویی و رحمت به جای خود است، ولی با بدان نیک مردی بد است. سر سفله را گرد بالش منه، سر مردم آزار بر سنگ به. مکن با بدان نیکی نیک بخت، که در شور زاران نشاند درخت. نگویم مراعات مردم مکن، کرم پیش نامردمان گم مکن. به اخلاق نرمی مکن با درشت، که سگ را نمالند چون گربه پشت. گر انصاف خواهی سگ حق شناست، به سیرت به از مردم ناو سپاس. به برفا به رحمت مکن برخسیز، چو کردی مکافات بر یخ نویس. ندیدم چنین پیش بر پیش کس، مکن هیچ رحمت بر این هیچ کس. بخندید و گفت ای دلارام جفت، پریشان مشو زین پریشان که گفت. گر از ناخوشی کرد بر من خروش، مرا ناخوش از وی خوش آمد به گوش. جفای چنین کس نباید شنود، که نتواند از بیقراری قنود. چو خود را قوی حال بینی و خوش، به شکرانه بار ضعیفان بکش. چو خود را قوی حال بینی و خش، به شکرانه بار ضعیفان بکش. اگر خود همین صورتی چون طلسم، بمیری و اسمت بمیرد چو جسم. وگر پرورانی درخت کرم، بر نیک نامی خوری لاجرم. نبینی که در کرخ تربت بسیست، بجز گور معروف معروف نیست. به دولت کسانی سرف راختند، که تاج تکبر بینداختند. تکبر کند مرد حشمت پرست، نداند که حشمت به حلم اندر است.